سفری به دل تاریخ. مدرسه هدایت ارومیه. مدرسه هدایت یکی از بناهای تاریخی ارومیه است. در اواخر دوره قاجار ساخته شده. این مدرسه در خیابان امام کوچه امیرنظمی واقع شده و در تاریخ 15 دی 1375 به عنوان یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسیده. این بنا در ابتدا خانه یکی از بزرگان ایل قاجار بوده و در سال 1347 توسط مالک جدید تغییر کاربری داده شده. مدرسه هدایت دارای دو حیاط اندرونی و بیرونی است که به طاق‌نماها، کاشی‌های ارسی، شیشه‌های رنگی و آجرهای فیروزه‌ای مزین شده. شاهنشین دو طبقه این بنا مشرف به حیاط اندرونی است و تزیینات آن شامل شیشه‌های رنگی، ستون‌های آجری و کاشی‌کاری‌های 7 رنگی می‌باشد. خب رسیدیم به داخل مدرسه. همون لحظه که میای تو یه حس عجیبی میگیری. انگار یه تیکه از گذشته هنوز زنده است اینجا. دیوارهای بلند، سقف چوبی و اون شیشه‌های رنگی که نور خورشید ازشون رد میشه یه حس نوستالژی عجیبی داره. ولی یه چیز خیلی جالب که همین اول توجهمو جلب کرد این سفره 7 سینی که برای نوروز چیدن. خیلی قشنگ چیده شده، همه چی سر جاشه. سبزه، سمنو، سنجد، سیب، سرکه، سیر و سکه دقیقاً حس حال عید رو میاره وسط این فضای قدیمی. این که توی مدرسه قدیمی هم یه همچین چیزی میبینی نشون میده که چقدر نوروز و سنت‌های ما زنده‌اند حتی توی ساختمان چند صد ساله. خب از سالن که میای بیرون و وارد این اتاق میشی یه حس متفاوتی میگیری. اینجا یه جورایی مثل یه موزه کوچیکه پر از چیزهای قدیمی و با ارزش. توی این باکس‌های شیشه‌ای کلی سفال‌های قدیمی و زیورآلات سنتی گذاشتن که یه زمان مردم این منطقه ازشون استفاده میکردن. اول از همه این سفال‌ها رو ببین، طرح و نقششون خیلی خاصه. معلومه که کلی تاریخ پشتشونه. اینا احتمالاً مربوط به چند صد سال پیش یا هزاران سال پیش، وقتی مردم با این ظرف‌ها غذا می‌خوردن، آب می‌ریختن یا حتی برای نگهداری داروهای گیاهی استفاده می‌کردن، که همچین چیزایی برای خودشون درست کرده بودن. حالا بریم سراغ زیورآلات. اینا جواهرات و تزییناتی هستن که قدیما خانم‌های منطقه استفاده می‌کردن. احتمالاً این گوشواره‌ها و گردنبندها مال چند نسل قبل‌ترن. دستساز پر از جزئیات ظریف. چیزی که توی این زیورآلات جالبه اینه که هر طرحش یه معنی خاصی داره. مثلا بعضی‌هاشون نشونه خوشبختی و برکت بودن، بعضی هم برای مراسم‌های خاص مثل عروسی استفاده می‌شدن. واقعا نگاه کردن به این چیزهای قدیمی یه حس عجیبی داره، نه؟ اینکه چندین نسل قبل آدمایی با همین چیزا زندگی میکردن، کار میکردن، خوشحال میشدن. اینا فقط اشیا نیستن، یه تیکه از گذشتن که هنوز اینجا باقی موندن. خب رسیدیم به یه بخش دیگه از این مدرسه قدیمی و این یکی واقعا خاصه. یه سالن پر از تاریخ پلیسی و مخابراتی، از لباس‌های ژاندارمری گرفته تا ماشین‌های پلیس شاه، بیسیم‌های قدیمی و تلفن‌های 50 سال پیش. یه جورایی انگار وارد یه فیلم قدیمی شدیم. اولین چیزی که چشممو گرفت این لباس‌های ژاندارمری بود. قدیما نیروهای ژاندارمری با این یونیفرم خاص توی جاده‌های مناطق مختلف امنیت رو برقرار می‌کردن. احتمالاً این لباس متعلق به چندین دهه پیشه و پیش از انقلاب. اینو ببینین، این بیسیم‌های قدیمی و تلفن‌های صحرایی زمانی تنها راه ارتباطی نیروهای پلیس و ژاندارمری بودن. نه موبایل بود نه اینترنت، فقط اینا. فکر کن اون موقع پلیس‌ها با این بیسیم‌ها پیام می‌فرستادن، عملیات هماهنگ می‌کردن و حتی درخواست پشتیبانی می‌دادن. احتمالاً این تلفن‌ها توی عملیات مهم و مأموریت‌های حساس استفاده می‌شدن. مدل‌های صحرایشون هم مخصوص شرایط سخت بودن، مثل مناطق جنگلی یا کوهستانی. حالا بریم سراغ یه چیز دیگه خیلی جذابه، دوربین‌های قدیمی. اینا اولین ابزارهای عکاسی حرفه‌ای بودن. اون موقع مثل الان موبایل نبود که هر لحظه بشه عکس گرفت.
بعدش بریم سراغ ماشینای پلیس شاهنشاهی. فکر کن اون زمان این ماشینا تو خیابونا میچرخیدن با یه آژیر قدیمی که صدای خاص خودشون رو داشت. تکنولوژی اون موقع خیلی فرق داشت، ولی همین ماشینا پایه پلیس مدرن امروزی بودن. و اینجاست یه عکس تاریخی از 7مین جشن کنسولگری ترکیه در ارومیه. اون زمان که اسم اینجا هنوز رضاییه بود، این جشن یه رویداد مهم توی تاریخ این شهر بوده و این عکس یه سند زنده از اون دورانه. واقعا عجیبه چقدر چیزای قدیمی اینجا هست، از لباس ژاندارمری گرفته تا عکسای ماشینای پلیس و بیسیم‌های قدیمی، همشون یه تیکه از گذشته‌ان که هنوز زنده است. اگه بخوایم بدونیم پلیس و امنیت از کجا به اینجا رسیده، این سالن یه جواب خیلی خوبه.
هیچ